شواهد فراموش شده ثابت میکنه که پایان بشریت از قبل شروع شده. در سال 1984 یک تیم باستانشناسی در کوههای قفقاز یک اتاقک فلزی عجیب کشف کردند که بیش از 300 متر زیر زمین دفن شده بود. روی این سازه علامت‌های حکاکی شده بود که تا اون لحظه هیچ جا دیده نشده بودند. وقتی دانشمندان دستگاه عجیب داخلش رو روشن کردند، یک آواز هیپنوتیزم کننده پخش شد و یک سری صداهای اولیه که انگار از اعماق تاریخ می اومدن. ساکن روستاهای اطراف همگی همون کابوس رو دیدن. شهرها در حال فروپاشی، آسمون داره از هم میپاشه و یه سایه تاریک از زیر زمین بلند میشه. روی دیوارهای داخلی این سازه کشدار نوشته شده بود: این صداها نوید پایان هستند، اگه طاعون بیدار بشه. اولش فکر کردن طاعون یک موجود فضاییه، اما بررسی‌های زمین‌شناسی یک حقیقت وحشتناک‌تر رو نشون داد. این چیزا از داخل خود زمین اومدن.